شاعر شیرین گفتار زمان ما سفر ایوب زاده محزون خلاصه خویش را چنین پیشنهاد میکند: هستی به نظام ما، مستی به مرام ما، پستی بر دوام ما، پخته نگشت خام ما، زهر فلک مکام ما. می نگریم و می رویم آینه و غبار را، داغ رخی بهار را، فندی نکو شعار را، غدر و غرام یار را، خواری ننگ و عار را. می نگریم و می رویم. نور بود و صفا گذشت، عهد بود و وفا گذشت، دل طرفی خطا گذشت، دوست ز آشنا گذشت، دور زمان ما گذشت. می نگریم و می رویم. اسب حقیر و پشت در خر شده است معتبر، خور همه اهل هنر، محترم است دزد و غر، سر شده پا و پای سر. می نگریم و می رویم. بهر مقامت بلند چند به صد فریب و فند، وعده دهند چند چند، ما را حیاتی همچو قند، ما ولی زار و مستمند. می نگریم و می رویم. سفله کنون به عیش و نوش، بزم جهال در خروش، ناکسی پست کس فروش، کور و کر است چشم و گوش، محزونی ما تو هم خموش. می نگریم و می رویم.